تو دستم. حرومی برو خودت مسخره بگی. بوسش کن خوب بشم. بیا چوب و نه زخممو بکشش بیرون ندارم. باشه بیا اینم کشیدم بیرون، اینم کرمت میخوابه دیگه. ای دست شما درد نکنه. بفرما اینم دستمزد. ناموسن تو مادر داری. آخه پولو من تو جنگل بکنم کجا؟ پفت پولت. نکن این کارو. با این پول برو جیجی بخر. جیجی نمیخوام بخرم، مزنه تغییر کرده. پول بیشتر بده جیجی رو بیارم خودم. حالا تو با 5 تومانی برو کارتو را بنداز. حالا تا بعد. آخه عزیز من اینجوری سیر نمیشم. بیا اینو بخور سیر شی. بیا بعد میرن خرق ابرس میرن. بابا این غذای جسمه، من غذای روحمو گفتم. تو به جسمت برس که روحت کم نیاره. ای جانم چه پسری بگو هفت برقرار. ای حرومزاده، از الان به بعد تو پادشاه جنگلی با این دماغ عملی و تو را سرخیو پادشاه جنگل مینامم. بی زحمت مامانت هم بگو بشی ملکم. دست شما ممنونم آقا، مرسی. الان لب چت پاره میشه، کمتر بخور خانم جان. گوخورش به تو نمیبرده، تو فقط بده بیا. بابا دو تا دونش هم بده بچه‌هات بخورن. بچه‌ها باید شیر منو بخورن. بیام. نه باشه بیا بابا اینا واسه تو. چون نمیدونی بچه‌ها از شیر من دارن میزنن. ماشاءالله دهندارم هستیا. منو شوهرم اصلا به خاطر دهندار بودنم گرفت، چون میدید خوب میخورم گفت من تو رو میخوام. من اصلا گیاهخوار بودم، بعدی که ازدواج کردم اینقدر شوهرم بهم گوش داد که اینجوری چاق شدم. الانم همچین چاق نیست. نه خب گوشت استخونی میداد من میخوردم. ای برو شوهرت اومد. الان دوباره منو مجبور میکنه گوشت خواری کنم. یه مدل بود میخوام وسط بزنم دخترای جنگل خودشونو غرقه به خون کن. الان مورو گذاشتی تو صورتم، سیر تو کیبیله. ببخشید بذارم سرت. بابا چی پسر. خدا وکیلی یعنی امشب دیگه برم ده. تو الان دیگه میتونی همه شوگرای جنگل رو مخ بزنی. نه من شوگر نمیخوام، تازه خوبه. ولی یادت باشه گنج تو خرابه.